سلام دوستای نازنینم، به کانال یوتیوب بافتنی با کورال من خیلی خوش اومدین. امروز میخوام بافتنی رو از پایه و صفر صفر شروع کنم و دونه انداختن و سر انداختن دونه رو به شما آموزش بدم. بریم تا با هم دیگه این آموزش رو شروع کنیم. دوستای عزیزم، برای سر انداختن یک بافتنی ساده امروز ما جلسه اولمونه و فقط میخوایم سر انداختن رو یاد بدیم و سر انداختن روش های مختلفی داره که من همیشه خودم از این روش استفاده میکنم و یه خورده سخت‌تر هست ولی تمیزتره. مثلا شما اگه 10 تا دونه میخواین سر بندازین 3 برابر اون 10 تا دونه رو اینجا نخ برمیدارین. 1 2 3. درسته؟ بعد این طرف که کلافمونه و این ورم طرف نخ کوتاهمونه. اول یه گره ایجاد میکنیم. گره رو که دیگه همتون بلد هستین. بعد این گره رو میندازیم توی 2 تا میلمون. بعد من چون راست دست هستم با دست راستم این کارو میکنم. شما اگه چپ دست هستین البته میتونم من با این دست ولی برام سخت میشه. پس اگه راست دست هستین میلو میدین دست چپتون، اینو یه خورده سفتش میکنین و شروع میکنین سر انداختن. ببینید برای سر انداختن اینجا 2 تا نخ دیگه، یه نخ کوتاه و یه نخ بلند. 2 تا انگشتتونو یعنی انگشت سبابه و شست رو میکنین لای این 2 تا و این ادامه این نخا رو با این انگشتاتون میگیرین که یه خورده حالت سفت باشه، وگرنه شل اینطوری باشه نمیتونین. میبینید؟ پس ما این نخا رو اینجا میبینید سفت میگیریم و اینو باز میکنیم. حالا با این دستمون که میل دستمونه و با حرکت دادن دست راستمون این میلا رو میاریم، اول از زیر این رد میکنیم میاریم بالا، بعد اینو میندازیم. بچه ها میبینید این دست باید خیلی چرخش کنه. میاریم میندازیم روی این میلا و اینو میکشیم روش. این میشه یه دونه. یه دونه هم از قبل داشتیم که البته خیلی ها این 2 تا رو یکی میکنن که کار تمیزتر در بیاد. حالا ما میگیم 1 2. دونه بعدی دوباره ببینید انگشتا لای این پایین با این انگشتا گرفته شده سفت و با چرخوندن هم این دست هم میل رو میاریم زیر این نخی که روه، دست رو میچرخونیم، بعد این نخ رو میاریم روی این و اینو میکشیم روی میلمون. بچه یه روش دیگه هم هستش، میخواین همین الان بهتون نشون میدم. اون روش ببینید خیلی ساده است ولی وقتی که سر میندازیم رجع اول خیلی تمیز در نمیاد. حالا من به شما اینم نشون میدم. ببینید این روش دومه که این نخو در حقیقت میپیچین دور دستتون و میندازین توی میل. البته میتونینم با 2 تا انگشت میندازین روی میلتون، ولی حالا ما این روش رو بعداً دوباره کامل بهتون یاد میدم. ما همینو ادامه میدیم. من یه خورده سریعتر نشونتون میدم که ببینید سریعش چی جوریه، ولی دوباره آروم دست رو میچرخونیم، میل رو میاریم زیر این نخ، بعد میبریم زیر این نخ، یعنی این نخ رو میندازیم روی میلمون. بعد اینجا که یه حالت بسته ایجاد شده اینو که همون در حقیقت مثل یه پاپیون ماننده میکشیم روی میل. یه بار دیگه. پس انگشتا لای نخا این پایین صفر گرفتیم، دست رو میچرخونیم، میل رو میچرخونیم، از زیر این نخ رد میکنیم، بعد از زیر این نخ رد میکنیم میلمونو، بعد اینو میکشیم روی میل
و اینجا سفت میکشیم. ما این کار رو تا 10 تا دونه ادامه میدیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب ببینید بچه ها، اینجا برای اینکه بخوایم، ما الان دونه هامون رو سر انداختیم، 10 تا دونه سر انداختیم. برای اینکه برگردیم رج اول رو ببافیم، ما اینجا یه گره میزنیم که این آخر کارمون در حقیقت سفت بمونه و وقتی که این میلو در میاریم کشیده نشه، شل نشه. حالا اینو آروم میکشیم بیرون. اینجا این 10 تا دونمون رو داریم. خب تا اینجا من الان به شما یاد دادم که چجوری به روش خیلی ساده و اولیه میتونیم سر بندازیم و دونه هامونو که سر انداختیم شروع میکنیم بافتن. من از همون اول میخوام به شما از پایه یاد بدم، یعنی ساده ترین مدل رو به شما یاد میدم که شما میتونین با این مدل حتی برای خودتون شال ببافین، کلاه ببافین، پاپوش ببافین و خیلی چیزای دیگه، دستمال آشپزخونه ببافین، یعنی گیره دستمال قابلمه و خیلی چیزای دیگه. این دونه سر انداختنه که یاد گرفتین. حالا میریم سراغ بافتن. خب ببینید بچه ها، ما برای بافتن این نخ کوتاه که لازم نداریم، میذاریمش یه گوشه. این نخ بلنده رو با این شروع میکنیم بافتن. البته میتونیدم قیچی کنید یا اگر مثلا پلیوری چیزی میبافید میتونید اینو به صورت اینطوری ببندینش. حالا الان این چون خیلی کوتاه بود یه خورده سخته. اینو یه حالت اینطوری آویزون کنید. بعدن اگر پلیور یا چیزی باشه شما میتونید با این دوخت رو انجام بدین، کارتون تمیزتر در میاد. خب حالا ما میریم سراغ رج اول که اینا هم همه به هم پیچیده بهتون نشون بدم. ببینید من خودم با این روش میبافم، یعنی نخو میندازم در حقیقت، بذارین خودم ببینم انقدر میبینید، از وسط انگشت کوچیکه و انگشت سبابه رد، انگشت رد میکنم و دور انگشت سبابه میپیچم و این وقتی دوبار میپیچم یه خورده حالت ارتجاعی به وجود میاره و کنترل میتونم بکنم، چون اگر یه بار بپیچم موقع بافت نمیتونم کنترل کنم و این کنترل رو شما باید روی این نختون داشته باشین. خیلی هم البته یه روش دیگه که اینطوری هستش، بذارین بهتون یه کوتاه نشون بدم، یعنی اصلا نخو نمیپیچن دور انگشتشون، بلکه اینطوری میبافن. شاید برای اول کار اینطوری هم راحت تر باشه، ولی من اول اون روش رو بهتون نشون میدم که خودم میبافم، بعد روش ساده ترم بهتون نشون میدم، ولی این بستگی به خودتون داره که کدوم روش رو دوست دارید. حالا من با این روش خودم، پس ببینید نخو از بین این دوتا انگشت میارید میپیچید دور انگشت سبابه و اول کار اینو با دست نگه دارین که بتونین کنترل داشته باشین. اینم که گفتیم کنترل کامل روش داریم. حالا میلمونو بچه ها، این دونه ها رو من میخوام از زیر ببافم، بهش میگن زیر. یعنی چی؟ یعنی میلو از بالا میندازیم زیر دونه، پس از بالا پشت این میل میبینید؟ پشت این میل. بعد که این میل رفت پشت این، شما با این میل دست راستتون، یعنی این میلی که داخل شدید، باید نخو بگیرید و از این حفره بکشید بیرون. متوجه شدید؟ این یکی. دوباره بهتون نشون میدم. میلو میندازید پشت اون میل، با این میل ببینید یه مقداری دستتون مثل رقص میمونه، باید دستتونم بچرخونید، وگرنه اگه دستتون رو اینجوری خشک نگه دارید خیلی سخت میشه. ولی شما با چرخوندن این دست این نخو میارید در حقیقت میندازید زیر این میل و
میکشید بیرون. یه بار دیگه میل، الان این دست میچرخه، میل رو میندازیم زیر این میل. حالا با چرخوندن بیشتر، یعنی 70% این دست رو میچرخونین، 30% این دست رو. با چرخوندن این دست شما در حقیقت این نخو اینو هدایت میکنید زیر این میل و میکشید بیرون. دوباره. بعد اینجا الان میبینید باید انگشتتون رو یه دور نخواهد دور انگشتتون باز کنید. میبینید من بیشتر در حقیقت اول فقط با این دست این میل رو میندازم پشت این، بعد بیشتر چرخش این دسته که این نخو میاره زیر این میل و بعد دوباره با این میل میکشیم بیرون. پس میل این زیر، چرخش این دست نخ زیر میل و با این دست میکشیم بیرون. خب این یه رج زیر ما بافته شد. میبینید 10 تا دونه. حالا ما گفتیم فقط میخوایم زیر رو یاد بگیریم دیگه، چون در حقیقت اگر بخوایم ساده بافی کنیم این رج باید همه از رو بافته بشه، ولی اونو تو یه آموزش دیگه بهتون آموزش میدم. اینجا میخوام گیج نشین، فعلا همین زیر بافتن رو میخوام یاد بگیرین. خب گفتیم زیر دیگه، پس میل همیشه از بالا میره زیر این یکی میل. دونه اول رو نمی بافیم، دونه اول رو فقط، ببینید دوباره نشونتون بدم، فقط، البته اینطوری بود، فقط میل رو میندازیم و در میاریم. البته بعضی ها می بافن ولی من نمی بافم. حالا گفتیم دونه هامون رو میخوایم از زیر، یعنی ما رج از زیر رو داریم یاد میگیریم. پس چی میکنیم؟ دوباره میل رو از بالا میکنیم زیر این میل دوممون و با چرخش این دست و همزمان این دست نخو هدایت میکنیم زیر این میل و میکشیم بیرون. دوباره با دست راست میلو میکنیم زیر این میل و با چرخش این دست نخو هدایت میکنیم زیر این میل و دوباره با این دست این دونه رو میکشیم بیرون. بچه ها شاید اولش خیلی براتون سخت باشه ولی با تمرین درست میشه. ببینید الان من حالت عادی میبافم، میبینید چقدر راحت به نظر میاد و واقعا هم با تمرین راحت میشه. حالا دوباره آروم، میل زیر این میل با این دست و با چرخش این دست و گرفتن میل، یعنی گرفتن نخ با این میل، از این حفره میکشیم بیرون. میل زیر میل دست چپ، چرخش دست راست برای هدایت کردن نخ زیر میل و تمام. خب و این هم دونه آخر. خب بچه ها میبینید اینجا به این مدل میگن برفی. اینو شما خیلی راحت برای شال، پاپوش، کلاه میتونید استفاده کنید. یعنی شما با یاد گرفتن فقط همین مدل میتونید برای خودتون، اول از همه من پیشنهاد میکنم یه شال کوچولوی بچگونه درست کنید، ببافید، که چون اگه یه پروژه بزرگی رو شما در دستتون بگیرید ممکنه که خستتون کنه. یا برای یه عروسک یه شال ببافید. نختونم من الان نخ ضخیم برشم که بتونم بهتر نشون بدم. شما میتونید یه نخ ظریف‌تر بردارید که برای عروسک یه شال ببافید. همون اگه نختون ظریف باشه 10 تا دونه که سر بندازید به جای این پهنا میشه این پهنا. یعنی هرچی نختون ظریف‌تر باشه این پهناش هم کمتر میشه. ضمن اینکه شما به نختون نگاه میکنید و روی همه کلافا نوشته که شما از چه میلی استفاده کنید. بچه ها یادتون باشه از میلی که استفاده میکنید
حتما مناسب با نختون باشه ضخامتش. الان من میلم شماره 5.5 تا 6، اینم اینجا گفته تا 6. البته حالا نیم نمره تا 1 نمره زیاد تأثیری نمیکنه، مخصوصا نیم نمره، ولی بهتره که اگر میرید کانوا بخرید و میل بخرید، همونجا خواهش کنید که میل مناسب رو به شما بدن. خب من یه رج دیگه هم از این میبافم که این مدل رو ببینید چجوریه پترنش، شکلش چجوریه. خب گفتیم زیره، یعنی ما داریم رجای زیر میبافیم و اینو دوباره از بالا دونه اولو نمیبافیم. بچه ها یادتون باشه دونه اولو نمیبافیم. خیلی از بافنده ها میبافن ولی من نمیبافم. حالا بعدها که جلو رفتین ایشالا بیشتر یاد گرفتین، اونو تصمیم خودتونه میخواین ببافین یا نه، چون اون باز یه روش دیگه ایه. خب باز دوباره مثل رج قبل همه دونه هامون از زیر بافته میشه. در ضمن بچه ها به این مدل که همه از زیر بافته میشه برفی هم میگن. فقط اینو بدونین که برفی رو شما میتونیدم همش رو از رو ببافید که ما هنوز چون رو بافتن رو یاد نگرفتیم براتون اینجا توضیح نمیدم. حالا بعداً تو آموزش بعدی که از رو بافتم اونم بهتون توضیح میدم. بچه ها میبینید این مدل رو شاید خیلی وقتا دیدید تو خیلی از شال، کلاه، پاپوش مخصوصاً. این همون برفیه در حقیقت. یه رج دیگه هم میبافم که قشنگ اون طرفشم ببینید. بعد یه خوبی که این مدل داره دوستای گلم اینه که این بافتنی لول نمیشه. میبینید؟ اینم این طرفش، یعنی پشت و روش همش یه مدله. حالا من یه ذره سری میبافم که یه ذره بیاد بالا. میبینید بچه ها وقتی که سری بشید به همین تندی هم میتونید ببافید. دونه اول نمیبافید. من حتی بعضی وقتا دارم تلویزیون نگاه میکنم میتونم ببافم بدون اینکه نگاه کنم. البته اگه مدلم ساده باشه مثل این، یا فقط مدل چیز باشه، زیر و رو باشه. اگه طرحدار باشه خب قاعدتا سخت میشه دیگه. گفتیم زیر. خب میبینید بچه ها اینم از مدل برفی ما با یک بافتن خیلی راحت. یعنی شما الان سر انداختن رو یاد گرفتید، از زیر بافتن رو یاد گرفتید و این مدل برفی رو هم یاد گرفتید. امیدوارم که بتونید از این مدل ببافید و لذت ببرید از کارهای دستی خودتون. بچه ها اگر سوالی داشتید، اگر مشکلی بود توی بافتن، شما میتونید برام پیام بذارید و من جوابتون رو حتما میدم.